دوستا سلام خدمت شما تقدیم میکنم. امروز میخوایم چند ترفند را براتون به معرفی بگیریم که شما میتونید در خانه‌تان تیار بکنید چون فصل سرماست. معمولا کسایی که سرفه میکنن خصوصا از طرف شب یا در جریان روز میتونن از این ترفندا استفاده بکنن. بسیار مفید است که ما امروز چند تانش به معرفی براتون میگیرم و براتون نشان میکنم که چه قسم تیار بکنید. در ابتدا من یک عدد نارنج میگیرم، از این قسمت برش میکنیم، از وسط نی، از این قسمت برش میکنیم. زمانی که برش کردم امرای چاقو داخلش این رقم سوراخ میکنیم. بعد از این مقدار بوره اضافه میکنم. زمانی که بوره را اضافه کردیم داخل یک کاسه میگذاریم و طبقه نارنج که قبلا برش کرده بودم دوباره پس میگذاریم و داخل مایکروویو میمانیم برای 10 دقیقه تا ای که آماده شود. میبینید دوستان که چقدر خوب آماده شده و این میتونیم آب از زیره که داخل کاسه است و کل یک کسایی که سرفه دارن بچیم روزانه 3 وقت خصوصا از طرف شب سرفهشان کاهش میکنم. حالا میخوایم که ترفند دوم براتون نشان بدم که چه قسم میتونین تیار بکنین در خانه به خاطر از بین بردن سرفه. دوستا حالا میخوایم طریقه دومش براتون نشان بدم که شما میتونین به خاطر از بین بردن بلغم و سرفه در خانه هایتان تیار بکنین. اول یک عدد نارنج میگیریم، ام رقم که نارنج قبلی را توته کردیم میرم چنان توته میکنیم. و بالایش مقدار بوره اضافه میکنیم. عزیزا نارنج گرفته داخل ظرف میمونیم و بسته میکنیم تمام اطرافش و داخل داش میمونیم تا ای که آماده شود. دوستا طریقه دوم که تیار کردیم آماده. این رقم آبش بکشین و به کسایی که سرفه دارن یا بلغم دارن میتونین که بچین تا که بلغم و سرفهش از بین بره. و میخوایم طریقه سوم براتون نشان بدم. کسایی که داش یا مایکروویو دارن میتونن طریقه سوم تیار بکنن. عزیزان میخوایم طریقه سوم براتون نشان بدم. طریقه سوم به کسایی است که در خانه داش یا مایکروویو ندارن میتونن به می شکلی که من تیار میکنم در خانه هایشان تیار بکنن به خاطر از بین بردن سرفه و بلغم. که نصف پیاز میگیریم ریزه میکنیم. زمانی که پیاز ریزه کردیم داخل یک ظرف مندازیم و کم آب اضافه میکنیم تا اینکه جوش بکنه. دوستا گاز روشن کردیم و پیاز رو داخل دیگ انداخته میمونیم تا اینکه جوش کنه. از زمانی که پیاز و آب جوش کردن، آب پیاز هم میخوایم که داخل گیلاس صاف بکنم توسط چای صاف
عدد آب لیمو را میکشیم. آبش را داخل گلاس که قبلا آب پیاز انداخته بودیم اضافه میکنیم. دوستایی بود ترفند سیامی که براتون تیار کردم به خاطر از بین بردن سرفه و بلغم که شما میتونین روزانه 3 بار استفاده بکنین به خاطر کاهش سرفه. عزیزایی بود برنامه امروزی ما که براتون ترفند به خاطر از بین بردن سرفه و بلغم تیار کردم. خدا کنه که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. تا برنامه بعدی تمام شما را به الله یکتا میسپارم. وقتتان بخیر.